میدونی اولین جنایت تاریخ بشر دقیقاً چرا و چطور اتفاق افتاد؟ پشت این قتل فقط یک حس ساده نبود. یک جنگ بزرگ درونی بود که تا همیشه تاریخ رو تغییر داد. تا انتهای این ویدیو با من بمون تا با هم کشف کنیم رازهایی که شاید تا حالا نشنیدیم. سلام دوست من. امروز میخوایم برگردیم به یکی از نخستین داستانهای انسان در زمین. روایتی که ریشه در قرآن داره و درسهای بزرگی از ایمان، حسد و عدالت توش پنهونه. داستان دو برادر، هابیل و قابیل. وقتی حضرت آدم و حوا به زمین اومدن، خدا بهشون فرزندانی عطا کرد. از میان اونها دو پسر نامدار شدند، هابیل و قابیل. ماجرای اون دو برادر در آیات 27 الی 31 سوره مائده ذکر شده. با بیان اینکه وقتی حضرت آدم علیه السلام اولین پیامبر الهی از طرف خدا مأمور شد که هابیل رو به عنوان وصی و جانشین خودش انتخاب کنه، حسادت قابیل که ناشی از انتخاب هابیل به عنوان وصی آدم و اعطای اسم اعظم و اختصاصات نبوت به هابیل بود، اون رو به مخالفت با این دستور خدا برانگیخت و به این امر اعتراض کرد، چون توهم شایستگی خود بر هابیل رو داشت. اما خداوند جهت نشون دادن مقام و منزلت هابیل بر قابیل دستور داد که برای خدا قربانی انجام بدن. قربانی هر کس پذیرفته شد وصی حضرت آدم است. هابیل که شبان بود از بهترین گوسفندان خودش قربانی آورد. نیتش پاک و دلش آرام بود. اما قابیل که کشاورز بود از محصولات ضعیف و بی‌ارزشش قربانی داد. در ظاهر هر دو کاری یکسان انجام دادند، اما خدا فقط قربانی کسی رو پذیرفت که نیتش خالص بود، یعنی قربانی هابیل. اینجا بود که حسادت در دل قابیل شعله‌ور شد. در نتیجه قربانی هابیل پذیرفته شد، اما قربانی قابیل مورد قبول واقع نشد و این امر موجب شد که قابیل دست به قتل برادر خودش بزنه. قرآن به زیبایی میگه نفس او کشتن برادرش رو در نظرش زیبا جلوه داد، پس او را کشت و از زیانکاران شد. و این بود نخستین خون ریخته شده در تاریخ بشر. قابیل بعد از انجام این گناه بزرگ دچار ترس و پشیمانی شد. جسد برادرش بر زمین مونده بود و نمیدونست با اون چی کار کنه. در همین لحظه خداوند کلاغی رو فرستاد تا زمین رو با منقار خودش بشکافه و جسدی از هم نوعش رو پنهان کنه. قابیل نگاه کرد و گفت وای بر من، آیا ناتوان بودم از اینکه مثل این کلاغ باشم و جسد برادرم رو پنهان کنم؟ و از آن پس دفن کردن مردگان در میان انسانها آغاز شد. این داستان در قرآن نه فقط برای نقل تاریخ بلکه برای هشدار به انسان هاست که حسد یکی از خطرناکترین آفتهای روحی است. قابیل به جای توبه پیش از گناه اجازه داد حسادتش او رو به جنایتی بی سابقه بکشونه و خداوند در ادامه همان آیات می‌فرماید من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جمیعا. هر کس انسانی را بدون حق بکشد گویا همه انسانها را کشته است. یعنی ارزش جان انسان در نگاه خدا چنان بالاست که هیچ توجیهی برای ریختن خون بیگناه پذیرفته نیست. در تفاسیر آمده که بعد از آن واقعه قابیل مدتی سرگردان شد، زمین بر او تنگ آمد و از نگاه پدر و مادرش شرم داشت. حس گناه و اندوه تا آخر عمر همراهش ماند. برخی مفسران گفتند او نخستین کسی بود که مرگ را به چشم دید
و طعم تلخ جدا شدن روح از جسم را درک کرد. اما این داستان تنها درباره دو برادر نیست. در واقع این آینه‌ای است برای تمام انسان‌ها در طول تاریخ. هر بار که کسی از حسادت و خودخواهی پیروی میکنه، بخشی از راه قابیل رو ادامه میده و هر بار که کسی با ایمان و نیت پاک عمل میکنه، راه هابیل رو زنده میسازه. هابیل در ظاهر کشته شد، اما در حقیقت نام او به عنوان نماد ایمان و صداقت تا ابد زنده بود. در مقابل قابیل ماند با گناهی که در طول تاریخ یادآور ظلم و حسادت بود. پس از این داستان قرآن ما رو به فکر وامی داره. کدوم راه رو انتخاب میکنی؟ راه ایمان و اخلاص هابیل یا مسیر تاریک حسد قابیل؟ دوست من، قصه هابیل و قابیل فقط یه روایت کهنه نیست، یه هشدار زنده است. در دنیای امروز هم حسادت و خودخواهی میتونه انسانها رو به دشمنی و ظلم بکشونه. اما ایمان، مهربانی و نیت پاک همیشه ما رو نجات میده. داستان هابیل و قابیل فقط یک افسانه قدیمی نیست. این داستان همون انتخاب هر روزه ماست و به این ترتیب اولین قطره خون بر زمین ریخته شد، اما قصه تمام نشده. این داستان تکرار میشه در انتخاب‌های کوچک و بزرگ ما. یادت باشه همیشه دو راه پیش روت هست، راه هابیل با تمام آرامشش و راه قابیل با تمام عذابش. اگه این سفر به گذشته برات مفید بود، حتما با یه لایک و سابسکرایب از این ویدیو حمایت کن تا بتونیم داستان‌های پرمعنای بعدی رو با هم ادامه بدیم. ما رو به دوستاتم معرفی کن. منتظرت هستیم برای کشف داستان بعدی.